غریبی، مرا دور از پدر و مادر، دور از یار و برادر و دور از وطنی عزیز کردی. هنگامی شب به بالین سر میمانم، مادرم پیش نظرم می آید. دوره کودکیم، دوره نورسیم، دوره های جوانیم به خاطرم می زند. آغوش گرمی مادرم، سیله های دست پدرم، خنده های شیرینی زندگی کودکیم به یادم می زند. کاش بار دیگر کودک شوم و دوباره آن روزها را ببینم. هنگامی خرد بودنم میخواستم کلان شوم، کلان شوم و به مانند پرندگان همیشه در پرواز باشم. ولی صد افسوس، آدم که کلان می شده است با مشکلی های زندگی پر و بالش می شکسته است. انا حالا در ملک غریبیم، یادی مادر، یادی پدر، یادی یار و برادر، یادی وطنی عزیز می کنم. هرچند به سوی اینها روانه می شوم، مرا نمی ماند که بروم. ای وبا تو از کجا پیدا شدی؟ من میدانم الله من مهربان است. هرچند به بندگان او ضرر برسانی، آنقدر الله من به بندگانش شفا، رحم، عمر می بخشد. من چی گفتنیم؟ ای بندگان خدا، تنها از الله مهربان طلب بکنید. شفا هم در دست اوست، عمر هم، همه عالم از آنی الله است. از او آمدیم، باز به سویش بر میگردیم، چی با درد باشد و چی بی درد. الله همه ما را در پناهش نگهبان باشد. آمین.